سلام، من امینم و به یک ویدیو دیگه از فیکشن خوش اومدید. این ویدیو یک ویدیو ویژه است و امروز یک شنبه مصادف با 21 اسفند 1401 و 12 مارچ 2023. اتفاقاتی که میخوام تعریف بکنم مربوط به 2 روز قبل، یعنی جمعه 19 اسفند و 10 مارچ و چون هم مقتول هم قاتل هر دو ایرانی بودن ولی خارج از ایران این اتفاقات افتاده، فکر کردیم که یک اپیزود ویژه ولو مختصر براتون آماده بکنیم تا در جریان اتفاقاتی که افتاده باشید. برای دونستن داستان قتل زهره صادقی و محمد میلاد ناصری با من همراه باشید. توی پرونده امروز دوباره رفتیم به کشور امریکا، ولی آدم‌هایی که باهاشون سر و کار داریم امریکایی نیستن بلکه ایرانیان، از جنس خودمونن ولی ساکن اونجا. شخصیت‌های محوری داستان امروز 3 نفرن: زهره صادقی، محمد میلاد ناصری و رامین خداکرم رضایی. زهره صادقی که شخصیت محوری تری توی این داستان داره، یک پادکستر 33 ساله ایرانی الاصله که اونجا به زویی هم معروف بوده. زهره توی سیاتل زندگی میکرده و اون به مدت 18 ماه توسط یک استاکر تعقیب میشده. استاکر یعنی چی؟ استاکر یک اصطلاحیه که برای آدم‌هایی استفاده میشه که بقیه رو تعقیب میکنن. افرادی که یک وسواس عجیبی دارن روی یک نفر و اونها رو تعقیب میکنن. حالا این وسواس میتونه از سر علاقه باشه، از سر دشمنی باشه یا هر چیز دیگه‌ای. اگر کسی شما رو تعقیب میکنه، سر راهتون سبز میشه، رفتار ناشایست داره، تماس زیاد باهاتون میگیره، همه اینها توی دسته استاکرها دسته‌بندی میشن. زهره یا زویی مهندس نرم افزار بوده و به همراه همسرش محمد میلاد ناصری و مادرش توی امریکا زندگی میکردن. میلاد ناصری که متولد 11 دی 66 هم یک مهندس نرم افزار بود و برای شرکت آمازون کار میکرد. اون توی تهران به دنیا آمده بود و بعد با زهره آشنا شده بود و ازدواج کرده بود و رفته بودن خارج. حالا باید برسیم به نفر سوم این پرونده، رامین خداکرم رضایی. رامین که 38 سالش بوده توی تگزاس زندگی میکرده و تمام این 18 ماه رو دم خونه زهره پارک کرده بوده و براش مزاحمت ایجاد میکرده. براش گل میفرستاده، هدیه و پیغام‌های عاشقانه براش میفرستاده و بهش زنگ میزده. اینطور که گفته شده اولین بار زهره و رامین توی یک گروه مرتبط با تکنولوژی و کاریابی آشنا شدن. همونطور که گفتم زهره علاقه‌مند به تکنولوژی بود، توی همین محیط هم کار میکرد، همسرش هم توی این محیط کار میکرد و توی همین فضا با رامین هم آشنا شده بود. بعد از مدت کوتاهی از دیدار این دو نفر، البته این رو باید توضیح بدم که این دیدارهایی که میگم، این دوتا دیداری که اتفاق افتاده بوده قرارهای عاشقانه نبوده، دیت نبوده، بلکه در راستای همون کارهایی بوده که اون گروه‌های تکنولوژی دوست انجام میدادن و خب این دیدارها و این قرارها بار عاطفی نداشته که بخواد رامین رو دچار سوء تفاهم بکنه. به هر حال بعد از مدت بسیار کوتاهی مزاحمت‌های مداوم رامین برای زهره شروع میشه و انقدر این ماجرا پیش میره که اون تقریبا روزی 100 بار به زهره زنگ میزده. سابقه تلفنی زهره مجموعه‌ای از مزاحمت‌های رامین برای اون رو نشون میده. مثلا توی 22 فوریه سال 2022 ثبت شده که رامین بارها و بارها به زهره زنگ زده و زهره در جوابش گفته که من رو تنها بذار و شمارش رو بلاک کرده. احتمالاً رامین از این برنامه‌ها استفاده می‌کرده که با چندین شماره میتونستن همزمان تماس بگیرن، چون اون با شماره‌های متفاوتی مدام به زهره زنگ می‌زده و براش مزاحمت ایجاد می‌کرده. این پیام‌ها توی نوامبر هم ادامه داشتن و زهره اگه به خاطر نشناختن شماره جواب میداده میگفته که من نمیخوام با شما صحبت کنم، دست از سر من بردار و برو سراغ زندگی خودت. توی یکی دیگه از این تماس‌ها که از یک شماره شخصی ناشناس گرفته شده بوده، وقتی که زهره جواب میده و میفهمه که رامین پشت خطه، میگه که من نمیخوام صحبت بکنم و رامین توی جوابش میگه که من نزدیک خونتونم، جوابم رو بده، با هم صحبت بکن. توی دسامبر 2022 زهره دوباره پیغام‌هایی از طریق تلگرام میگیره که رامین اونجا گفته بوده من اومدم نزدیک خونت ساکن شدم، توی یک موتلی توی نزدیک خونتم، و این اتفاقات هی داشته برای زهره ترسناک و ترسناکتر میشده.
توی 20 دسامبر سال 2022 همسر زهره یعنی محمد میلاد میره به استرالیا برای یک سفر کاری و کمی بعد از رفتنش رامین برای زهره به عنوان هدیه گل میفرسته و این نشون میده که تمام مدت رامین در حال نگاه کردن زهره و زندگی اون بوده. زهره بعد از این اتفاق میره سراغ پلیس، اما برای یک مدت کوتاهی این مزاحمت‌ها متوقف میشه. دوباره در آغاز سال 2023 رامین برای زهره گل و جواهر در خونش میفرستاده و باعث مزاحمت برای اون میشده. بعد از این ماجراها زهره با پلیس تماس میگیره و یک شکایت تلفنی ثبت میکنه. بعد از یه مدت توی فوریه رامین دوباره برای زهره یک شال گردن میفرسته و خب اون که شکایت کرده بوده زنگ میزنه به پلیس. یک مأمور پلیس میاد توی خونهشون و شال گردن رو در حضور پلیس باز میکنن. زهره به پلیس میگه که حضور این مرد توی اطراف زندگی من زندگیم رو مختل کرده و این آدم برای زندگی من و زندگی عزیزام خطرناکه. اون به پلیس گفته بوده که رامین بهم زنگ میزنه، بهم پیغام میده، برام هدیه میفرسته، میاد نزدیکای خونم میچرخه و حتی یه بار یه بند موسیقی رو استخدام کرده بوده که پشت در خونه زهره براش ساز بزنن. زهره یا زویی به پلیس گفته بوده که رامین حتی به همسرم هم زنگ میزنه و ماشینش رو آورده آخر خیابونی که ما زندگی میکنیم پارک کرده و منتظره که من رو ببینه. در نهایت 2 مارس 2023 یعنی 10 روز پیش زهره یا زویی علیه رامین یک شکایت رسمی تنظیم میکنه و پلیس حکم میده که رامین حق نداره از یک فاصله‌ای نزدیکتر بشه به خونه و خانواده زویی. اما همه این حرفا رو زدم تا برسیم به شب جمعه گذشته 10 مارچ و 19 اسفند. جمعه شب حدود ساعت 2 نصف شب رامین از پنجره باز اتاق مادر زهره وارد خونه میشه و میره به اتاق این دوتا زوج. البته مادر زهره هم باهاشون زندگی میکرده اما میتونه از دست رامین فرار بکنه. وقتی که میره به اتاق این زوج میرسه اول به زهره شلیک میکنه و زهره توی محل فوت میکنه. بعد هم به همسرش میلاد شلیک میکنه و بعد هم به سینه خودش تیر میزنه و خودش رو میکشه. مادر زهره از دست رامین فرار کرده بوده، میره به خونه همسایه زنگ میزنه به پلیس و وقتی که پلیس میرسه میبینه که زهره در محل فوت کرده، رامین هم در محل فوت کرده و میلاد هم تونسته کشون خودش رو برسونه تا نزدیکی در ورودی خونه. اما عملیات درمانی روی اون هم جواب نمیده و میلاد هم در همون صحنه جرم فوت میکنه. هنوز اطلاعات این پرونده کامل نیست و مشخص نیستش که رامین اصلا اسلحه رو از کجا آورده بوده، مال خودش بوده، دزدی بوده، ماجرا چی بوده. اما چیزی که مشخصه اینه که رامین خداکرم رضایی ایرانی در امریکا 2 ایرانی دیگه به اسم زویی صادقی و محمد میلاد ناصری رو کشته. رئیس پلیس شهر در مورد این پرونده میگه که پلیس ها مدت ها دنبال رامین میگشتن اما موفق نشده بودن اون رو پیدا بکنن. چرا؟ چون آدرسی که برای ماشینش ثبت شده بوده توی تگزاس بوده ولی به صورت واقعی ماشینش هزاران کیلومتر دورتر و نزدیک خونه زویی بوده. انقدر نتونسته بودن رامین رو پیدا بکنن که حتی حکم دادگاه اخیر رو هم نتونسته بودن بهش برسونن. رئیس پلیس شهر در ادامه گفته بود اتفاقی که اینجا افتاده بدترین اتفاقیه که میتونه برای یک کاراگاه، یک پلیس و یک آدم واقعی توی حوزه استاک بیفته. اون در ادامه گفته که حکم محافظت فقط یه تیکه کاغذه که نمیشه باهاش جون آدم‌ها رو حفظ کرد. اطلاعاتمون کوتاه و کم بود اما خب انقدر ماجرا داغ بود که دلم میخواست شما رو زودتر در جریان ماجرا قرار بدم. حتما در آینده اطلاعات بیشتری از این پرونده منتشر میشه که ما اونها رو در اختیار شما قرار میدیم و باهاتون به اشتراک میذاریم. طبق روندی که کانالمون داره هنوز هم روزهای زوج ساعت 11 شب منتظر ما باشید و این ویدیو رو به عنوان یک اپیزود ویژه که امروز یک شنبه ضبط شده و احتمالاً شما هم یک شنبه خواهید دید از ما بپذیرید. خوشحال میشم نظراتتون رو در مورد این ویدیو بدونم و ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم که سلامت باشید.